दोस्ता अस्सलाम वालेकुम. अजी पेश मा चंदीन साल पेश از شب برات ویدیو جور میکردم یا پست میکردم میکردم زیادتر پست نوشته کردم که امی شب برات را شایع نشانی امام زمان برگزار کن. خو امونا که از بدبختی باید خود خو مذهبی مکد و زمونا قارش می زیاد دوکری مکد دیگه در چندان اثرم خو نکده بود. بازم کم بهتر شده، مردم کم شعور پیدا کرده، عقل پیدا کرده، بعضی خوب گرانی هم شده، پیسه هم کسته پیدا کردنش سخت شده. امسال بزو خاطر ما از شب برات پیش گو ویدیو جور نکردم دوباره شب برات دیگه تاثیر خوب بیزم گفتم نمونه اما آدمایی که عقل داره، اما آدمایی که شعور داره، امونا که ای کبابیش خوب تربیت کرده، امونا ازی پیش هم میگوار شنده باز آقای بهجت قبضت، باز آقا کاظمی اما که فروت مروت سودا امونا و هم مهربانی کرد یک ویدیو جور کرد، مردم را گفت که همی تر کارا را نکن. دیگه ما در زندگی خود خو شما را حقیقت را بگم، امونا که در عمرای ازمویه یا ازمو که در قدر ریزه نیه، کم ریزه، امونا خبر داره که شب برات ازی پیش شیعه هیچ برگزار نمکدش مناو نمکد، سنیا مناو مکد و این را کسته شاوی براعت، یعنی شاوی که بخشش، شاوی گناه از گناه ها بخشش، از گناه ها رهایی ملاو میشه، از غضب خدا رهایی ملاو میشه. بلده زو اینا شو تصوب را در مسجدای خود دعا مکد، قرآن میخوان. باز جاوید احمد غامدی صاحب هم بلیزی قبضت کی این اسلام هیچ نیا امی شاوی برات هیچ وجود نداره، لیکن از ولایت حکومت ولایت فقیه بعد مثل یک بلوک چیزایی که برای ازمو باعث تشویش جور شده، برای ازمو باعث پریشانی جور شده، یک بلوک روزای نو اینمی شاوی برات هم استی سور گرفت یک 3-4-5 سال بعد از تشکیل ولایت فقیه. باز یک گروه پیدا شد که پورا علمدار روڈ چراغان مکد، نیمه باره سید آباد مناو زیاد مشهود، باز از بعد روڈا آمد، باز از بعد خمو خبر شد دیگه که ڈانس مانس هم بود، ڈول بلوچار میں اورد، باز فوٹوی حسن نصر اللہ بود، جنڈای زرد بود علمدار روڈ. خو این بطر کارا شروع شد و ای استه یک شکلی بسیار بدنمنا را گرفت. یک روز یکو کس از وطن هم دا بود، بسیار از ایران هم دا بود، بسیار تعلیم یافته هم بودک، اینجی کس تقدی یکو کس کارخانه جرسی والا بود، کاروبار جرسی مرسی مقدمی تر اونا دعوت دادد که تو کویتا بیا. تصادفی قد از ما رخ شد، از خاطر مزو بچا که قدزی کاروبار مکدک امی تر شاوی برات بود. او برا بسیار کلو قد از ما قبض دو امی روز بسیار نشکندی کد، گفتیم شو ولاگا گفت پیدایشی گو فیلم اکتر را کس دیرنگا بگرا، او بسیار بد قبضت او شما نامو گفت دوستا برداشت نمیتنه. خلاص بگه او خو امام زمان را نگفت، لیکن او گفت مردم اینی تر آدما را هم ای رنگا روزی پیدایش نمیگرا. دیگه ما همیشه ریکویست کردم که یار شایع نشانی امام زمان امیر بگیرین، بورین عبادت کن، بورین بریش نماز بخوان، عقیده اگر درین کی واسطه نه دیگه اگر مثل یک بلوک ملایوری اگر مردم را بازی میدین خب اویش دیل شما دیگه که بلیش عقیده نداشته باشین. اگر عقیده دارین، ما از اولا ما گفتم یک دفعه که تصور امام زمان را علی خو دا گفته خودون از یام فلسفه امام وجود امام زمان را اگر بگی دکتر علی شریعتی بسیار مختصر گفته، ما وضاحت ننم که وضاحت از او بسیار خطرناک میشه، مردم نمیفهمه، باز خامخا رنجش پیدا میشه. دکتر علی شریعتی مگه انتظار مذهبی اعتراض یک کتاب داره، یعنی انتظار امام مهدی معنیش که ما بله موجوده حالات اعتراض داره، ما قبول نداره، این انصاف نیه، این عدالت نیه، این مطابق احکام خدا نیه، لہذا ما کوشش باید کنی که یمی حالات را تبدیل کنی، یمی ظلم ستم ناانصافی را ختم کنی، نه که اندر دستا چوقی بشی که امام زمان باید مزدو تمام کارا رو کنه.
या को ई दूसरे पहलू दर ما می خواهیم امروز با اجازه شما بله تمام پهلو آیزی کب دیم. اول خو یک پهلو از یک کارای بسیار ناچمرس یک پهلویشی به تربیتی خود والدین باید را قبول کنه که اولادای خود را روز تربیت نکردن. یک آدم ما چند روز پیش زور بلگرده کدم پیسه دادم یک ماه پیش دو ماه پیش یک ماه بیلا یک ماه نمیشه دیگه ایرا پیسه دادم یه شروع رفته کوشش کرد که برای خودم سلات ملات یک روغمنان پیدا کنه بس دو نمیشه دیگه شما خبر این تیم بیگا یک بسته سلات دادا 15 روپیه تور به خدا من یزو فایده چنده وازو بعدی باز از ما دیگه پیسه گرفت من یک دونه ریڈی زد ریڈی میوه شکر علی کم بهتر شده خب ما کمک کردم از دوستا را گفتم دوستا مرا پیسه داد بس ما ایرا آدم را پیسه دادم آلریدی میوه زده خلاصه او رقم کی زندگی گاه کده بود او رقم خو نمیتونه منطقه از محتاجی بور شده از کوچرایی بور شده ما اول خو کوشش نمیم که از گرگوشی ازو تیر شنم مجبورم راه یک دنه دیگه باز اگر ما را وش کده دیگه بسیار عاجزی مونه بسیار دست مست برمچو مونه درد دل زیاد کده باز ما اورم گفتم که تو یک بچهش انجینیر دخترش دکتره یک خود چیه یک خاتون چیه اما انجینیر دختر ام دکتر دخترش خد انجینیر بچهشی خرچی ای کبابی خو رهی نمونه تربیت اینال قصور از کیه دیگه نه خودم چون بگین تربیت درست نکده کاکا اما رزم تو رو گفتم ما از تمام شب خواهش نم که و برادره بچه خوره انجینیر بچه خوره دکتر بچه خوره سافٹویر وزیر ایم پی ای جور نکن بچه خور آدم جور کن آدم جور نکنی رو خیلی تر منزی باکل وری مشینم ده از ما پیسه برده رفته بری خوریدی لگنده بچه انجینیر با دخترم دکتره مهربانی کن مادرها پدرها امی اولادای خود روز تربیت کن که از بابیشی گوار پود نکن شما زیاد اولادها را مادر خراب منه یگو کاری چپ کده از بابیش پوٹ منین بابیش خبر نداره دوزی کده ده گرفتار شده صبح تا بیگر ده تانه بده بابا خبر نبدره سه شاو ده تانه منده بابا خبر نشده چرس کشده بابا خبر نشده سر خاک صبحگاه که از واک مایم یک بچه کالای سفید چوٹ نو موٹرسائیکل بی نمبر پلیٹ 0 میٹر بلی قبر ششته سرپای چرس میکشه خبر داره که ده ای روزا نه ادب نه احترام گپ نمیزدم آمدم قد خاتو چسبیده یک روز خاتو مگه که و بچه من چرس نکه برو گفت بچه خود خورا سمجاو که ما بچه تو نمشو مر سمجاو نکو برو بچه خود خور سمجاو که تو بچه تو چرس نکشه دیگه از برای خدا اولادای خود تربیت کن پیسه برای شکلو رای نکن خاص طور پر اگرچه بچه انسان ہے دخترم انسان ہے خاص طور پر دختروں رو زیاد کوشش کن روز تربیت کن چرا که دخترو آینده ساز جامعه آیا دخترو مربی جامعه آیا دخترو رهنمای جامعه آیا دخترو هادی جامعه آیا دیگه دخترو رو به زیاد کوشش کن که دخترون شما ما ویدیو دروم کلو بد ویدیو ها دروم از دخترو شمور نشو دادن نمیتنم دا ویدیو دا فیسبوک اگر بیدم بز ابرو مورا کرتا امی دخترو رو سمجھاو که نمی دخترو رو آدم که نمی بچه را سمجھاو که نمی بچه را پرسان کن قدس کی را مورا قدس کی را نمورا چند پیسه میدین پیسه رو وزش پرسان کن دا کجا خرج منا منارا موٹرسائیکل تاول چنکی نواز برای خدا او مادرا او پدرا ازو کی امو تفت دل غریبی خورا دا ذریعه بچای خبر منین ام بچای خورا کوشش کن کی آدم کن انجینیرم جور نین ڈاکٹرم بازیاش شم منین دیگاش شم نمنین دیگاش میلا کدین از رایشی دیواش شم تو بورن توخین دا کرخصت چی آلا باین توخین پس کان نظر چی آلا روز عاشورا ما رفتم طرف کان نظر خدا نجات بده چی حال بود یک شم دا خدی جلوس نرفتم اونجا خیمه زده بود چرس بود شراب بود چی چیزا بود خود دیگه گواش نمگم دیگه همی اولادها را تربیت کن اولادها را خصوص بچه را زیاد توجه بدین بچه را کوشش کن مثل مرد تربیت کن خاتون رو کوشش کن مثل زن تربیت کن امو حیا امو ذمہ داری امو غیرت همینا را تمام یاد بدین خاتون را مگه
आईने कदनुमाई जामिया आईने कदनुमाई सोसाइटी है वो मरदम शुमार अज बराए खुदा अमी तरबियती औलाता खसूसन तरबियती दुख्तरों बसियार ज़्यादा तवज्जो बिदिन अमीनार याद बिदिन कि कई अज खाना बुर्श न ताकुजार बोरा ताकुजार नरा कदस्की रा बोरा कदस्की नरा बस वापस चंद वजब आया शमोर बखुदा तरबियत वालो उश्किन दिगा उश्किन माँ के बाजार उश्नुम से चार दुख्तरी जवान किट किट कदा खंदा कदा पेश मोरा इके पीर पंच शश खलते सामान बिले शाने शौजो अस्ताइश शोर खोर्दन में तना बात पदर में तो तरबियत रनालत की शुमो कदें मेहरबानी किन तरफ तरबियत औलाता है को तवज्जो बिदिन या आलम औलाता अस्कार खुदा बुरा गुफ्त मगर माँ रास बुग माँ कंजगे शुम नकल कनुम शुमो खुदों शुम सर शर्म थाम शा खूब या कोई फैक्टरी तरबियत दबने तरबियत कमज़ोरी अजी खातिरम हमदा कि औलाता यज़मो शुमो या नीम माशरा बाबा गोन च दबरो रफ्ता बच्चा की दो जमात खान दुख्तरों की दो क्लास खान बजजुबात ऐके और कस न मना ऐकर की कस नकत नतीजे शमी मुशा की यार कार अज दिल खमना उस्तादाए मोहतरम असमो ख्वाहिश मनम द स्कूला के स्तेन मुअल्लिमीन मोहतरम द मकातिब के स्तेन गैरी दर्स तदरीस मेहरबानी किन औलातारा तरबियत कनिन औलातारा खूब खूबू बदीरा निशो बिदिन औलातारा बुगिन की कुदम कार ममनू या कुदम कार दमने माशरा जायज़ा कुदम कार नाजायज़ा कुदम कार मरदम खोश नदरा कुदम कार अज बशरियत निया मेहरबानी किन आज़ादी जुदा गवा सरे लगी जुदा गवा दुख्तरों ख़ास तौर पर आज़ादी और सरे लगी रे फ़र्क शिबु फामिन आज़ादी वो चीज़ अस्ता कि तू बराई तरक्की बराई द कमाल रसीदो तमाम वसाइल हासिल बेतनी आज़ाद बशी कस्तूरा पाई पचलक न दिया कस राय तो नगरा कस्तूरा मकामी सिस्टम निज़ाम तालीम अफगानिस्तान अली कस्तूरा 400 लंबरम नमी लकी द कांकोर कामयाब शे वक्त दिगा कौम कस्ता कौम हाकिम अजीज अज़स्ताद लंबरम मोरा ना उनु दायार कोशिश की नहीं तर सौलताब रख पैदा कि आज़ादी नहीं रमगा आज़ादी नमगा कि अजीज चीज़ को खबर न दे आज़ादी नमगा कि अजदिस शमो हम साइगो शिकायत करने क्यों बाबा अमीनार बस्ता किन माँ वीडियो दरोम या दना वीडियो काबिल नशरस्त माँ उर एगोरस नशर मनु बाज दबारे तरबियत औलाता शुमुगम कि दबल शिखी को चतोर बगल कशीर हुई माकिश ला उरम माँ शुमोर बजाखिर उर माँ हमु जाया अगर तनिस तुम हमु जाया नामनासिब शिकट नो बगल कशी मगल कशी शुमोर निशोब तुम बजम दुख्तर रम बिशनासिन बजम बचरम बिशनासिन सुबगा के औलाता दबाने वाक बुरमशा नजर शम दबलेश बाशा कि कुजा मोरा कदस्की मोरा चिस्कार मना नमना दिगा पहलू यजी यस्ता की पटाखी जदो फजुल खर्चिया अज हद ज़्याद फजुल खर्चिया दमी रोज़ा इन माँ बधाई सरी जा वकील तमाम शम खबर दरेन रोज़ी कम अज़ कम 200-300 टेलीफोन पेश अजमा बराए अजमा माया कि माँ नान अमियाल यक लोग माना न दरेम कि खाना बुखरम उतर टेलीफोना माया कि पैसे 1 किलो गैस भी दी बाबा ही मोरा ओ बाकुल वो खुदा तुर निगाह का नाम पैसे 1 किलो गैस भी दी कि मुखाने ख़त्म गरम करी औलाताए मज़यखी मूर्त उतर आदमाया कि बकुरान खुदा मगा मगा बाकुल हम पैसे यक तना रेजा टेंकी और बरे मर भी दी कि खाने में यक चकागाव नहीं अमा कमाओ बे खाइम अमा औला औलाता को चाय माई दम करने में गुजू मुजू कदा नमाज कनी उतर आदमाया कि 4-5 औलाद दरा ऐकेश कार कदा या लज़िज़ तुपाय मंदा कमर उगारा कार नमे तना दखाने शियक लोग मनानी औलाता हम जना ने शहीन हम शचिस कार मुशा औलाता हम जना अजरा बुरना मुशा चिस कार मुशा वो कौमा अमीन दफा तसादुफी देर तमा अस कौमा पैसा तलब ना कदम कस पैसा में रही ना कदा कि रही कदा बल्दे मखसूस आदमा रही कदा बुरदम तावलजना कदम यक शिकम जमश दा अमाना दमजुई दिगा और इमरोज या सबा बुर्दा तावलजो उनम पैसे की मारा मर्दुम भी दिया कबीर तू फीस स्कूल भी दिया मेरे किताब बेखरे मेरे काबी बेखरे गजवास किताब की दस्तों अन वाला गिर कदम दजोर गिर पैसा गिर तुम एक फैमिली दो फैमिली रा किताब कापी बैग में पूरा कदम लेकिन वो खस की बायत कनी तवाल ना तनिस्तुम या बेखी कलो मर्दुम अजमा ख्वाहिश ना या गो खस बेजार हम तालीम खाक दसर शी हम मकतब खाक दसर शी वो काकाई इगो खेल बैर कि मो बुखरियस बिशनगी मर्दी मो सुलची कदे बेखी इनाल यानी फजुल खर्चार मा दून अकल कंजगे शमन को एक साल गाबुत खाने खुसर बरे मा
در روی بری مسجد خاتم الانبیا در روی بری منبر سوله ایکڑا میتر وش بنا بود سری بیگا بود پیشین بود رفتم پتاخی متاخی تبال شروع نشد رفتم گفتم خانه خسر بری خبر میگال اول گرفتو امی میتر شاید دیاد بنا بود که امشاو براتا دیگه درگر ٹک ٹک کردم تاینا درگر آواز کنم امی یک نفر از طرف بازار آمد دو بچهش کنجگش بود ریزه ریزه عرصهشی بابا و دو بچه عرصهشی دو خلطه د دیست جنا بود خوب گرن خلطه بود یک گروه دوست دیگه روی بوری آمد او را اردوش جور بخیری کرد اب که جور بخیری کرد بس پرسان کرد که کجا رفته دی گفت یار بازار رفته بودم این اولاتان میلا هرچی که ما اینا رو سمجاو کدم نشد آخر نانه شم سفارش کرد گفت برو ده برو یک امیم شاه واسطه ده تمام سال برو بریم زنا یک پتاخی متاخی بخر گفت رفتم زو یه نه دیگه 38,000 پر پتاخی آورد بی چند سال پیش اگه این سال یک بچه ٹیکسی والا را پیش از شاوی برات 1 लाख रुपये داده که تو یعنی 1 लाख रुपये بگر برو بریم از کراچی پتاخی بیرو خوب پتاخیا که دون چی گیر مایه اینچ پیدا نمشه دیگه ما یعنی پتاخی را که آوردی بس کرایه تو شنم شو گفت اینی قسم کرایه شم ادوانس داده پتاخیارم پیسه 1 लाख रुपये ادوانس داده قوما ما صدقه تمام شب شنم ما خوروی درمان من داز خواستو از بار والا بچشا که میخوایم شما شکر امی جی تمام شم درین اکثر شم درین نکین امی 1 लाख रुपया 20 دنا स्टूडेंट را स्टूडेंट कम از कम 9 مداوم را نه 20 دنا स्टूडेंट 9 مداوم را کاپی شی بسته شی स्टेशनरी شی اینا را کمپلیट گرفته قد ربر پنسل قطی ملاو که تمام چیزا را از 20 نفرم 1 लाख रुपये که آدم پتاخیز ده اگر نامون شاو کروڑا پر پتاخیز دین ما یک دفعه گام خدمت چمارس کدوم امی شاوی مذهبی دنامی مذهب منام شا امیرا پروردگار عالم فضل خرچی ده گفتا ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین بدون شک و آدمی فضل خرچ برار شیطان آیا دیگه خبر ندارم کی دیدی خورشه که برار ابلیس باشه